سلام، من فلورم. امیدوارم که حال دل همه شما عزیزان خوب باشه. امروز من میخوام براتون حلوا درست کنم که خیلی آسون و سریع درست میشه. همطور که میبینید من موادش رو اینجا آماده کردم: روغن مایه، آرد، شکر، زعفرون، کره، گلاب، هل و آب. اول من شربتش رو درست میکنم. آب میریزم و شکر. لازم نیست که جوش بیاد، همین که شکرش آب شد من بقیه مواد رو بهش اضافه میکنم. حرارتش هم کم میکنم. من اول گلاب رو بهش اضافه میکنم، بعد زعفرون رو بهش اضافه میکنم، و بعد هلو. من معمولا هلو اول با آب مخلوط میکنم، از صافی رد میکنم. منتها این هل من چون خیلی فاینه، مثل آرد میمونه، خیلی نرمه، احتیاج به این نداره که من اینو با آب حل بکنم. من خود همین هلو میریزم توی این شربتم. خیلی خوب، من اینو میذارم کنار که خنک بشه. گازمو خاموش میکنم، بعد شروع میکنم آردم رو سرخ کردن. الان من آردم رو الک میکنم. حالا من این گاز رو روشن میکنم، روغنم رو میرزم توی تابه و کرم. که حالا آردش رو بهش اضافه میکنم. باید مواظب باشید که خودتون رو نسوزونین، این خیلی داغ میشه. حرارتش هم ملایم میکنم که آردم نسوزه. وقتی که کاملا طلایی شد، بعد من شربتش رو بهش اضافه میکنم. خیلی خوب، فکر میکنم در همین حد کافیه. من الان شعله‌ش رو کم میکنم، کم کم بهش اضافه میکنم. همطور که گرمه من میذارمش توی بشقاب، بعد دیزاینش میکنم. اینم از حلوای خوشگل و خوشمزه ما که خیلی آسون بود و سریع درست شد. خیلی سپاسگزارم که برنامه امروز منو تماشا کردید. امیدوارم که دوست داشته باشید. همه شما عزیزانو به خدای بزرگ میسپارم تا برنامه آینده.